افتخار 70مین سالگرد آموزگار، ادیب و روزنامه‌نگار اسماعیل ظریفی محفل ادبی و فرهنگی برگزار گردید. این محفل در تالار کلان کاخ فرهنگی به نام علیم بابایوی شهر پنجکین برگزار گردید. مورد ذکر است که اسماعیل ظریفی یکی از شاعران شناخته ادبیات معاصر تاجیک بوده، با جایزه ادبی کمال خوجندی و دیگر جایزه هایی که در جمهوری تاجیکستان تأسیس شده است سرفراز گردید و این محفل از یک مصرع شاعر با نام مرا چون تاجیکستانی صدا کن جریان گرفت. در آغاز محفل ادبی و فرهنگی رئیس شهر عبدالخالق خالقزاده پیرامون مضمون مندرجه و اشعار ناب اسماعیل ظریفی نقش او در معرفی دایره ادبی شهری پنجکین سخنرانی نموده صاحب جشن را با سنه 70مین سالگرد مولودش صمیمانه شادباش گفت و به او تحفه های خاطروی تقدیم نمود. به نمایندگی از نام اتفاق نویسندگان تاجیکستان شاعر کمال نصرالله، هفته‌وار آموزگار روزنامه‌نگار عبدالرؤوف مرادی، رئیس بخش پنجکینی اتفاق ژورنالیستان تاجیکستان تردیبای سالساده فعالیت ایجادی اسماعیل ظریفی را خیلی دامنه‌دار، پرمضمون، لبریز موضوعهای مبرم زمان معاصر با تبریکات صمیمانه ارزیابی کردند. نمایندگان از دایره ادبی شهر باستانی سمرقند اسدالدین سخنرانی و تبریکات ادیب شادی ستار، قرائت شعرها از طرف صاحب جشن و خوانندگان مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 25 به نام اکادمیک باباجان غفوروی شهرک سغدیان، اجرای سرود و ترانه های اهل فرهنگی پنجکین با اشعار اسماعیل ظریفی صحنه را سرشار مهر و محبت و به معنای تام به ترغیب ادبیات معاصر تاجیک تبدیل داد و لحظه های خیلی خاطرمان و شیرین آن در یاد صاحب جشن همیشه باقی خواهد ماند. در پایان این محفل ادبی و فرهنگی صاحب جشن اسماعیل ظریفی بار دیگر با اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان، رئیس ولایت سوخت محترم رجب احمدزاده و رئیس شهر پنجکین عبدالخالق خالقزاده برای احترام و تجلیل 70مین سالگرد مولودش عرض سپاس کرد. گزارش عباس همراساده و خیام جوریف. در دل خود یک جهان رازی نهان دارد سر از صد درود تازه از سغدیان دارد سر از زرگر و زرکار خود را یاد دارد تا هنوز در کنارش زرچرودی زرافشان دارد سر از رودکی را برد این ره تا سمرقند و بخار، صحفه ناخوانده ای شعری روان دارد سر از با زبانی به زبانی بحری ما گوید سخن، بس که در سینه بسا حرف و بیان دارد سر از بس که در سینه بسا حرف و بیان دارد سر از
در لطافت پرنیانی ای سر از می باستان سر به سر رازی نهانی ای سر از می باستان ریشه ای تاریخی ما گیرد زی نامت ابتدا نامه از اصلم رسانی ای سر از می باستان بر سمرقند و بخارا بهترین دروازه بر سمرقند و بخارا بهترین دروازه فخری هر صاحب زبانی ای سر از می باستان فخر هر صاحب زبانی ای سر از می باستان کوچه هایت یاد از حرفی اوستا میکنند کوچه هایت یاد از حرفی اوستا میکنند یادگاری سوختیانی ای سر از می باستان یادگاری سوختیانی ای سر از می باستان می سزد از نام شیرینی تو سازم افتخار می سزد از نام شیرینی تو سازم افتخار مادری شهری جهانی ای سر از می باستان مادری شهری جهانی ای سر از می باستان از سخایی پیشوایی ملتی عالم شمر از سخایی پیشوایی ملتی عالم شمر شد نصیبت کامرانی ای سر از می باستان شد نصیبت کامرانی ای سر از می باستان از نامی سرازم تو آباد می بالم از جشنی سرازم تو آباد خوشحالم از نامی سرازم تو آباد می بالم از جشنی سرازم تو آباد خوشحالم در ساحل رودی زرافشانی سیرو در ساحل رودی زرافشانی سیرو با ایدی سرازم گل کند اقبالم با ایدی سرازم گل کند اقبالم آن بهگیزی تاریخ کهن یاد کنم ارواح گذشتگان خود شاد کنم آن بهگیزی تاریخی کهن یاد کنم ارواحی گذشتگانی خود شاد کنم تا راضی شود زی من روحی دیوشتیج در جاده دردی خیش فریاد کنم تا راضی شود زی من روحی دیوشتیج در جاده دردی خیش فریاد کنم یاران یاران سرازم چون جان من است تاریخ قدیم این یادان من است یاران یاران سرست چون جان من است تاریخ قدیم این یادان من است امروز این افسر از ما گل کرده است آبادی آنزی ابن رحمان من است امروز این افسر از ما گل کرده است آبادی آنزی ابن رحمان من است آبادی آنزی ابن رحمان من است حالا با کمال احترام سخن را
ба намояндаи иттифоқи нависандагони тоҷикистон устод абдурауф муродӣ медиҳем. марҳамат. бисёр хурсандам ки аз номи аҳли адаби тоҷик, қаламкашони бисёр муҳтарами тоҷик, устод исмоил зарифиро ба муносибати 7-умин солгарди умрашон самимона табрику таҳният мегӯям. чорабинии дигар имрӯз дар иттифоқи нависандагон ҳаст. 80-солагии шоири халқии тоҷикистон доро наҷот ҷашн гирифта мешавад ва қисми зиёди адибон он ҷо манъ шудан набошад. аслан нияти омадан инҷо доштанд, лекин ба ҳар ҳол меҳрномаашон дар дасти ман аст. онҳо тавонистанд ки дар чанд сатр бисёр меҳрномаи самимии худро иброз доранд. ин аст меҳрномаи иттифоқи нависандагон. ман танҳо як сатри онро барои шумо мехонам. дар он ҷо омадааст: пайванд бо адабиёт ва муҳаббат ба сухани тоза дар ниҳодатон исмоил зарифии азиз ҳамеша будааст, ки аз овони наврасӣ ҷозибаи он шуморо ба худ кашидааст. то кунун ин ҷозибаи сухани ноб шуморо зинда медорад ва шумо онро поянда медоред. ин шавқу ҳаваси даврони кӯдакӣ имрӯз мароми зиндагии шумост. ҳамин суханҳо чанд лаҳза пеш аз номи раиси шаҳрам садо доданд. ба гунаи дигар раис гуфтанд ки душанбе панҷакенти мо пойтахти шери ноби тоҷикӣ аст. ва ман ин суханро ҳамчун як дастовез ба иттифоқи нависандагон мерасонам. ва як дар пояи ҳамин сухан як сухани дигар ба хотирам меояд. намояндаи як минтақаи дигари тоҷикистон, ширин бунёд, худо раҳмат кунад, ширин бунёд дар бораи панҷакен гуфта буд ки дар ин водӣ хаёлам абри найсон ба ҷои резаборон шер борад. дар ин водӣ хаёлам абри найсон ба ҷои резаборон шер борад. дар ин водӣ хаёлам марди майдон ба дасташ ҷои ханҷар шер дорад. анами гуна води аст, анами гуна панҷакен шаҳри бисёр дилорою зебою адабпарвар аст панҷакенти мо. ва дар ин ҷо боз як рисолати дигари ман аст ки аз номи ҳафтаномаи бисёр маълум машҳури кишварамон, ҳафтаномаи маҳбуби омӯзгор, ки яке аз муаллифони фаъолаш аз минтақаи панҷакен водии зарафшон устод исмоил зарифӣ мебошанд. ин табрикномаро ҳам номаи табрикиро ҳам мерасонам. ман ҳарду номаро намехонам, на ба хотири он ки вақти шуморо гирам, балки ба хотири он ки як гуфтае аз даврони овони кӯдакӣ мо ба хотир меояд. вақте ки як киноро тамошо мекардем, баъд бо шавқ мехостем ки ба рафиқи дигар гӯем, вай рафиқ мегуфт ки нагӯй, ки баъд барои ман чандон ҷолиб намешавад. ман инҷо намехонам, барои он ки ин каза ҷолиб шавад баъд хонам худачон алоҳида. устод зарифӣ як намояндаи бисёр шинохтаи адабиёт аз шаҳри панҷакен дар пойтахти кишвар ҳастанд. дар иттифоқи нависандагон бо эҳтиром дар бораи ин кас сухан мегӯянд ва ин касро пешвоз мегиранд. китобҳояшон сари дасти мост. ҳамчунин илова бар он ки пайваста бо азму иродаи бисёр ҷавонмардона менависанд, бо азми иродаи хастагинопазир, ҳамчунин ба хатбаргардон машғул ҳастанд. аз хати форсӣ аз хати ниёгонамон ба хати имрӯзаи кириллии мо бисёр китобҳоро баргардон карданд. ман дар як мақолам дар бораи ин кас гуфта будам ки аз ин лиҳоз исмоил зарифӣ кори як пажӯҳишгоҳи адабиро кард. агар бо сарвату давлат қаринед, агар воломақоме дар заминед, агар бо моҳу парвин ҳам нишинед, зарифиро ба чашми кам мабинед.
نامه تبریکی اتفاق نویسندگان نامه تبریکی افتنامه اموزگار هرچند کوشش کردم که فراموش کنم نشد. یکی از اینها کانورت هم دارد. متاسفانه. سرود مادر شعر اسماعیل ظریفی در اجرای مؤلف آهنگ عبدالله خیالف. در سر من مادری والا گوهرم نیست اندر سر من مادری والا گوهرم نیست از حالی پریشانی دل با خبرم نیست از حالی پریشانی دل با خبرم نیست بود نعمتی هستی منی شوریده ایزار بود نعمتی هستی منی شوریده ایزار شمشادی قدی نازکش اندر نظرم نیست شمشادی قدی نازکش اندر نظرم نیست بی کلچه رویش بدرم فیض نمانده است زان روز که رفته است دیگر فیضی درم نیست بی کلچه رویش بدرم فیض نمانده است زان روز که رفته است دیگر فیضی درم نیست زان روز که رفته است دیگر فیضی درم نیست زان روز که رفته است دیگر فیضی درم نیست در ماتمیانه حسن گشت زری
بال و پرم نیست آن غم زدم مرغم کی دیگر بال و پرم نیست آن غم زدم مرغم کی دیگر بال و پرم نیست اندر سر من مادری والا گوهرم نیست اندر سر من مادری والا گوهرم نیست از حالی پریشانی دل با خبرم نیست از حالی پریشانی دل با خبرم نیست در زبان من کلام دلستان وحدت است اختر پیروزی اندر آسمان وحدت است سخن با کمال احترام به شاعر خلقی تاجیکستان برنده مکافات دولتی تاجیکستان به نام استاد ابو عبدالله رودکی استاد کمال نصرالله مرحمت. دوستان عزیز اول در باره محترم اسماعیل ظریفی شعر نور است شعر روشنایی است شعر محبت است شعر عشق است شعر جوانمردی است شعر خیرخواهی است تمام صفت‌های والای بلند انسانیت محض همین شعر ترغیب میکند و اگر همین جوانمردی همین روشنایی همین نور در سرشت شاعر نباشد اون شعر بیرون نمیآید یعنی که شخصی که همین قدر محبت میبرد اول در دلش این محبت پروریده است من از بین شاعرایی که میدونم و میشناسم کم آدمی میدونم که همین با تمام هستیش عشق شعر و همین صداقت شعر با خود داشته باشد حتی کودکانه حتی عاشقانه و شعر دلبستگی داشته باشد همین استاد ظریفی همون از همون شخصایی هستن که این کسی من صبر نمیکنم که به شعر نفس کشن به شعر زندگی کنن بسیار صمیمانه شعر بلندترین نقطه قیمتترین پدیده قیمتترین گنج و گنجوری که هست من فکر میکنم که برای اسماعیل ظریفی همین شعر است ظریفی با ظرافت با ظفر باش ظریفی با ظرافت با ظفر باش همیشه اینچنین والا نظر باش سخن شهد و شکر دارد تو عمر پیام آرنده شهد و شکر باش انیس و راهنمای تو کتاب است اینجا حاضر عبدالرؤف گفتن که اینکه در تمام سمت‌ها خدمت‌های بسیار شایسته کردن یکی از خدمت‌های شایسته ترینشان همین انتشار کتاب‌هایی که بسیار ضرورت به اونها بود کتاب‌هایی که دسترس نبودن کتاب‌هایی که از کجا یافتن چه خیلی پیدا کردن من حیران می‌شدم که در همین یک گوشه کشور ساده اینقدر کار کردن که برابر یک نشریات اینکه حاضر عبدالرؤف برابر یک پژوهشگاه کار کردن واقعا خیلی زحمت کشیدن که این کتاب‌ها جمع کنن انتشار دهن انیس و راهنمای تو کتاب است کتاب اندر دلت چون آفتاب است همه کارت پی خیر و ثواب است فضیلت‌های جانت به حساب است همه یک جوده و یک روح ظریفی سخندان و حقیقتگو ظریفی به هر جا میرسی با دست خیرت به هر جا میرسی با دست خیرت خوشحال باشی تو در پهلو ظریفی تو را بیدار دارد جان بیدار تو را هوشیار دارد تو را بیدار دارد جان هوشیار تو را بیدار دارد
تو رو هوشیار دارد جان بیدار به هر جای حقیقت شد تگی پا به هر جای حقیقت شد تگی پا ظریفی آید آنجا اثر آر ظریفی باش عمری ظریفی باش عمری باش سالم حقیقت با تو خواهد بود قائم با اون خیر و با اون حاجت براری ظریفی باش با ما باش دائم من یک کتاب تقدیم میکنم به شما کتاب آخرین پژوهشی بنده نو اتنور کندگی دوستان عزیز من حاضر پر از احساسات پر از هیجان هستم من بار اول همچون ساکن واقعی همین شهر بوستانی و شهر عزیز و شهر خرم و شهر سبز شهر پر از افتخاری ما ساکن واقعی شهر پنجکن شدم من از دین روز از دین من در کجایی که نبودم ساکن پنجکن بودم فرزند پنجکن بودم در کجایی نبودم در تمام گوشه های دنیا در کجایی نبودم لیکن این عجیب است که این روز من حجت دارم که من ساکن همین شهر هستم حجت و در همین جشن من در همین جا که در سطح بسیار بلند تجلیل شده بود من تا حاضر در هیجان هستم این خطر مثلا این خطر محبت بلند خطه این رئیس محترم ما این انسانی که واقعا فرهنگدوز واقعا شعرپرست واقعا من گمان میکنم که اگر شعر می‌نویسن نشون میدن که شعر می‌نویسن چون با این خیلی سریش انسان حتما شاعر است و گپای بسیاری هست من در بیتام بخشیده گپام من گفته هستم کم کم همینجا در همین جشن من شما همتون کسایی که بودن شاهد بودید که به من از نام پیشوای ملت یک خانه دو حجرگی در شهر پنجکن تقدیم کرده شده بود دیروز من دعوت کردن و با حضور نماینده حکومت پرزیدنت اکادمی علوم تاجیکستان خوشوقت‌زاده رئیس محترم و معاونای محترمشون بودن با من کلیدی همین خانه سپردن کلیدی همین حجره دو خانگی سپردن میدونید من نفسریم که اینجا به همین یک سری تنقیدی درآید هیچی در کار نیست تمام جهازات تمام مواد زندگی همه چیز مهیا شده در سطح زیباترین بالاترین اگر خونش میداره صنعتکاری من اون خطر مفتون شدم من نمیدونم این مثلا من گمان میکنم که این بله به نام من به من هدیه کرده شد اولا سپاسگزاری من به پیشوای ملت من به این پاسخ حلقه نویسندگی هستم و رئیس ولایت که دستگیری کردم من میدونم و اقدام و تشبس رئیس محترم ما بود یگان کس در تاجیکستان این نخستین پدیده بود که شاعرش خلق مثلا ناحیه وطن این خیلی تقدیر میکند وقتی که من از اینجا رفتم میدونید اون خطر تمام گوشه های تاجیکستان و من زنگ میزدن خرسند بودن گویا که خداشون خانه تو باشن این پدیده ای که یک شاعر مثلا این قدردانی کنن نظیر نداره از این پیش نبود و همه خرسند از اون شدن که اکنون شاید دیگر رئیسای دیگر ناحیه ها عبرت گیرن و همه ادیبای خداشون خانه یک اقدام بسیار بی‌نظیر بود واقعا من سپاسگزارم من اینجا رهبر یک شعر نو در پروی پنجکن نوشتم در سویشتر 5 داری پنجکن پنجه خورشید ماهی زرنساری پنجکن لیکن من یک شعر پیشتر نوشتگی میخوام خونم من درباره پنجکن شعرهای زیاد دارم بسیارش سرودم شدن همین میخونم با حرمت و احترام هم پیشوای ملت هم رئیس ولایت هم محترم رئیس شهر که شهر دیگر شده است شهر اینقدر زیبا اینقدر قامت افروخته است و اینقدر رشد دارد دیدم من 3 ساعت پیاده گشتم همین شهر اکنون شهر خودم شد که پیاده گشتم باور میکنید
مفتون میشن از اینکه در همه جا بنیادکاری، در همه جا آبادی، در همه جا و مردم اینا میدونه با محبت کرده سودیان. من وقت گفتم که همین واژه وطن ما در دوره شوروی هم میگفتیم، همیشه میگفتیم وطن میگفتیم، نه که همین در دوره 35 سال استقلالیت این همه روزه کودکای ما وطن میگن، موسیقی ما وطن میگن، پیر بردای ما وطن میگن. همین وطن دلبزن نمیشه، این واژه برعکس هر بار یک شکوه گفته میشه، یک محبت گفته میشه. برای چی؟ برای اینکه ما واقعا صاحب وطن شدیم، برای اینکه ما این از سرشت ما با محبت بلندترین با درک اون که این وطن ماست ما وطن میگوییم. برای همین خب سخن بسیار میهن آزادگان پنجکند ای ملک شعر، ای میهن آزادگان، ای سرزم باستان، ای آستان راستان، میبری فضل و ادب از خاک حکمت خیز خود، با نوای رودکی با بوی جوی مولیان. در لبت شعر و سرود و در دلت آهنگ جود، میرسد از خاک پاکت یاد یاری مهربان. با همه درد و گداز و زندگی مردانه زرفشاند پیش پای آدمان. هر گلو گلغنچه در لب تبسم میبرد فضل و هنر هر تفلک در عمق جان. شکر استقلال میهن، شکر پیروزی خلق، پرچم ما پرفشان گردید در روی جهان. با وطن احیای نو فرخنده باده خلق من، سرفرازیت مبارک در زمین سغدیان. میشوی هر لحظه آباد و گلفشان و تمیز، فخرت از امروز تو دیوشته شد. اسپیتمان فیض استقلال و آزادی چو بر خاکت رسید، خیر خیزد از زمین ها نور فر از آسمان. پنجکند تا همت و احسان خلق زنده باد، ای تو پیر راهنما، ای تو پیر راهنمای ما به هر دور و زمان. در بری تندیس لایق این محبتگاه خلق، از کمالت آورم این شعر را چون ارمغان. من ندیدم ملتی را که برای ارج شعر مادرش تا صبح ایستد روی پا با کودکان. شعر و حکمت روید از این مرد 100 سال دیگر، 100 عصر دیگر. حبذا ای میهنی سرواده های جاویدان. من در 2 کتاب آوردم برای احترامشون میخوام به رئیس محترم تقدیم کنم. این کتاب یکم بیدلان رو بدل دلدار کرد با فارسی و با تاجیکی. یک پژوهش من که همین چند پیش انتشار یافت و این کتاب امروزها در عرفه من همین جشن روزهای جشن 1500 سالگی استاد میرزا ترسونزاده هستیم، محبوب ترین شاعر ملت ما. من اینجا یک آخرین 5مین کتاب پژوهشی من در نقد امروزه همین او پیام ملت آزاده بود، آشانی بلند میرزا ترسونزاده است. من این کتاب های با انسانی که قدر کتاب میدونه، من نویسم برای رئیس کتابخانه و کتاب دوست، ارزگزار فرهنگ بزرگ نیاکان، رادمرد نیکدل و شاهجان خالقزاده عبدالخالق خیرخواه مهربان که نیز برنده پیام ملت آزاده است. و این خلقت که خالقزاده دارد فرو پیروزی در هر جاده دارد. بینگر که ظریفی به دلی پر ز محبت، گنجینه عالم خوشی و بوی تو دانست. سرود صوت مناجات، شعر اسماعیل ظریفی، آهنگ کلاسیکی در اجرای هنرمندان انسامبل نوای پنجکند در رقص گلدختران انسامبل رقصی دلارا.
سرحدی سامانیا مادری آزادگان مسئله شعر روان در همه دور و زمان اجنبی نت خزان در همه دور و زمان اجنبی نت خزان اجنبی نت خزان با چنین گلستان قبلگاهی تاجیکان سروری و قهرمان سروری صاحب قیان با چنین گلستان قبلگاهی تاجیکان سروری و قهرمان سروری صاحب قیان سروری و قهرمان سروری صاحب قیان هیچ شادی نیست اندر این جهان برتر از دیدار روی دوستان هیچ تلخی نیست بر دل تلختر از فراق دوستان پرهنر. با کمال احترام سخن به نمایندگان دایره ادبی شهر سمرقند جمهوری ازبکستان دکتر علم‌های فیلولوژیا پروفسور اصلیدین قمرزاده رئیس بخش تاجیکی اتفاق نویسندگان شهر سمرقند اسدالله شکرов و نویسنده امینه شرافیدینونا را دعوت میکنیم. مرحمت. السلام علیکم دوستان عزیز. پنجکند برای سمرقند یک شهر مقدس که آب سمرقند از درخشان پنجکند رود. سمرقند با رودکی از رودکی تا لایق با شاعران تاجیک افتخار دارند چون که رودکی هم سمرقندی اعتراف میشد و لایق هم ما حرمت میکردیم. من حال حاضر کمال نصرالله برآمدم. ظریفی اولاد نوی از همین شاعران هستند. دوستان گرامی، من پنجکند از سال 60 این جانب پنجکند را نظم میدانم چون که هنوز سالهای 60 وقت دانشجویی ما از پنجکند چندین نفر در دانشگاه دولتی سمرقند رفته تحصیل کردند، شریک درسان من بودند و بعد از آن هم بسیار شاگردان از پنجکند رفته در سمرقند تحصیل کردند. از بین اینها شاعرها، نویسنده ها دیگرها برآمدند و بسیار کسانی بزرگ پنجکند از فیض الله انصاری و مستان شیرعلی و ساربان و دیگر نویسنده همه اینها در کتاب‌های درسی مکتب‌های تاجیکی و ازبکستان تعلیم داده می‌شوند. ما با این افتخار می‌کنیم. من ظریفی را در خطا نکنم 10 سال مقدم است بیشتر کشف کردم. اینها 2 نفر با ابراهیم نقاش دادر میگویم من اینها به سمرقند میروند. اینها نه تنها به سمرقند شعرهای خود را آب و هوای پنجکند را میبرند بلکه بسیار شعرهای ادیبان سمرقند و حوزه سمرقند را در کتاب‌های نشر کردند و از سخنوران درخشان از درخشان تا سرخان و غیرها با دستگیری همینها من ظریفی را همچون نه تنها شاعر، ناشر، همچون منقد، همچون دانشمند ادبیات میدانم. با دستگیری این کس کتاب بسیار یک شاعر سمرقندی ابتدای عصر 20 عمر باقی روی چاپ دید. دیگر اثرها این کس نشر میکنند و هر باری که من ظریفی میگویم ظریفی در نظر من بسیار با حکمت‌های خودشان با بسیار چیزها نمودار میشوند و من آنقدر دعوای شاعری ندارم
بعضا با تفاید من همین ها شعر گناه نمیگویم. من در تعریف ظریفی چی میگویم؟ راستی و حقیقت پرسید از اسماعیل ظریفی، نور معرفت پرسید از اسماعیل ظریفی، نقل پرثمر پرسید از اسماعیل ظریفی، شعر تازه و تر پرسید از اسماعیل ظریفی، از پنجکند باستان توی اسماعیل ظریفی، افتخار تاجیکستان توی اسماعیل ظریفی، مهمان هر خاندان توی اسماعیل ظریفی، ارزنده احترام توی اسماعیل ظریفی، آدم نکته‌دان هستی اسماعیل ظریفی، شاعر شیرین بیان هستی اسماعیل ظریفی، با دوستان مهربان هستی اسماعیل ظریفی، محبوب خرد و کلان هستی اسماعیل ظریفی. شافیت و دوستی خلق‌های تاجیک و ازبک بخشیده نوشته های من. و کتاب دیگری که سمرقندیان، در این کتاب هم ما که ظریفی را سمرقندی گفتیم، در اینجا 5 شعر ظریفی در ترجمه من هست. در اینجا در ترجمه های شعرهای لایق، شعرهای دیگر شاعران پنجکین هستند. من همین کتاب ها به شما تقدیم مبارک شد. السلام علیکم اهل نشست، عزیزانم. خراسان است اینجا، سخن گفتن نه آسان است اینجا. بین اینقدر سخندان ها نشستن، حضور داشتن، خود یک شرف است برای من. سخن گفتن خیلی وزنین است باز برای من. درودها نثارتان، احترام، پیام زیاد از مخلصان خیلی سرشماری سمرقندی و شمایان عزیزان. هر بار یارو دوستان آگاه می شوند که من راسه تاجیکستان دارم. خیلی سخنهای مهربان و فرستاده ها دارن اونها که انا همین همه‌اش رو من آوردم و همه شما به آغوش میکشم و تمام انا همین مهری سمرقندیان رو میخوام امروز به شمایان دهم عزیزان. من چند مرتبه در مصاحبه های تلویزیونی، چه در تلویزیون تاجیکستان چه خارجی، در چند مقاله هایم گفتگیم که من خود را در تاجیکستان مثل ماهی درون آب احساس میکنم. فکر میکنم شما با این بسیار چیز رو میفهمید، احساس میکنید. تاجیکستان از همون زمانی که من دانش آموز بودم تا امروز به من یک تکان میدهد، نیرو میدهد، اینقدر مهر میدهد. همین 3 روز از این پیش یک نفر برام نوشتند که معلمه به گمانم شما رو نسبت خودتان در تاجیکستان بیشتر میشناسند و احترام میکنند. برای این به همه شما من تشکر میگویم. من دیگر نمیگویم که سمرقندی، پنجکندی، تاجیکستانی، ما همه یک هستیم. آخه ما یک بودیم، امروز هم ما یکیم عزیزان. و ملت که از افراد میابد مقام، فرد میگیرد زی ملت احترام میگویند. انا همین بابت بزرگی گذشتگان چقدر گویی ادا نمی شود. هزارها باز کتاب ها نویسی، باز ناگفته ها میمونند. من فقط گفتنیم که من انا همین خیل
افرادی که هم احترام میگیرد از ملت و هم ملت را میسازد امروز در بریمون نشستن، در پیشرویمون اونجا نشستن. تمام نسل‌های به عزت، به احترام، مرادی عزیز، خیلی زیاد کسان، نقاش عزیز، زرفشان خراسانی که همه شما انا همه قلم به دست گرفته حرف بالای حرف زم میکنید و نور می آفرید، مهر می آفرید. امروز به ظریفی محترم 70 سالگی مبارک باشد و باز خدای مهربان چقدر برایتان عمر داده باشد، یک عمر پر برکت گذرانید عزیزم. و همین زندگی نامه شما برای هر یک آموزگار، نه تنها شاعر، شما آموزگار حقیقی هستید عزیزم. من که خودم قد عمرم فقط با آموزگاران سر و کار دارم، فقط با آموزگاران. و البته در مکتب هم من درس میگویم و شاگردانم و من میدونم که آموزگار با کدام هوا نفس میکشد، چنگ کدام گوشه و چرا نفس میکشد من میدونم. و زندگی نامه شما رو من به بسیار آموزگارانم مثال کرده، نمونه کرده، نشان دادگیم که انا این خیلی باید با شاگردان کار کرد. خند زنید، آفرین، لو همه وقت گلی سری سبد باشه، همه وقت پیروانتون، قدر شناسایتون زیاد باشن. این همه رو من از انا همین بسیار با سیاست خردمندانه راهبری مردمداری کرده ایستادن هم پیشوای معظم ملت، هم انامین در روی برایم نشستن یک برادر عزیزم. باور کنید با جان و دلم احترامش رو میکنم. انا همین رئیس شهر رو تشکر به شما دوست عزیز. من زیاد گفتم که همین راهبرها، رئیس‌های دیگر هم از شما آموزن، عبرت گیرن. وقتا همین کاربری‌های شما یک درسنامه است که کتاب‌ها باید نوشت. ببخشید زیاد گپ زدم، آب زیاد بود، دانش کم. زنده باشید همه شما. سمرقند در بازارش همه وقت برای شما باز داشته است. همه وقت مهمان عزیزی ما باشید. السلام ای مردمی همت بلند، السلام ای دوستانی ارجمند. با ندای دلخوش امروز ما مهمان این دیاری دلپسند. السلام علیکم. این دیاری که شعر میروید و شعر میریزد، خیلی استاد گفتن بجای باران های نیسانیان امروز اینجا شعر باران است. امروز جشن شاعر است، جشن یک شاعر آزاده گفتار، آزاده رفتار که هرگاه به سمرقند می آیند جشن شعر برپا می شود. این کس را همچون ترغیبگری دوستی دو خلق ما خوب می شناسیم و برای ازبک و تاجیک این کس یک شعر دارند. بیایید همینجا این را به مورد است بخوانم. خلقی معظم تاجیک و ازبک، بر هم مکرم تاجیک و ازبک. فرق نباشد در بین ایشان، یک عمر با هم تاجیک و ازبک. در دست دارند با لطف احسان جامی خوشی جم تاجیک و ازبک. هستند عمر یار و برادر باشند توأم تاجیک و ازبک. از لطف جانی از لطف جامی خندان نوایی، شادند و بیغم تاجیک و ازبک.
دو شاخه یک نخل امیدند سرسبز و خرم تاجیک و ازبک 100 قرن دیگر با چهره شاد مانند با هم تاجیک و ازبک. الهیم دوستی این دو خلق، دوستی این دو جمهوریت پاینده باشد. یکی از اولین ها شده پس از آنی که سرورانی عاقل و دانای این دو کشور پیشوای هر دو ملت امام علی رحمان و شوکت میرزیایف سرحدها را باز کردند، اسماعیلی ظریفی با کولوار کتابها برای ما سوی ما شتافتند. خاندان ما را، کتابخانه های ما را با کتاب لبریز کردند و من اینجا یک نامه پرمهری اهل ادبی سمرقند را آوردیم. چندین بار خط زدیم، حرفهایش را خرد کردیم، باز نگنجید. باور کنید نگنجید. کتاب باید نوشت، کتاب ها نوشته می شود. من استاد قمرزاده حالا در کتابشان جای دادن چند شعر و چند گفته های خود را درباره اسماعیل ظریفی کتاب ها نوشته می شود، چون که این کس کارهای بزرگی را انجام دادند. اکنون امروز شهرداری پنجکین گفتند که پایتخت شعر است. من همین را از خواهش میکنم که همچون پایتخت شعر در یونسکو باید نامنویس کرد. ارزنده است پنجکین، ارزنده است. من امروز بر شاعری خلقه تاجیکستان خانه داده شد، منزل به همه شاعران خلقه تاجیکستان در پنجکین منزل دهید و پایتخت شعر می شود. البته این ارزنده است. تمام دنیا باید که روز شعر را در پنجکین آمده در سری مقبره، در نزد مقبره استاد شعری، شعر در نزد تمام استاد شعری دنیا ابا عبدالله رودکی باید جشن گیریم و این ارزنده است. این اقدام شما، باور کنید ما هم دستگیر شما هستیم. سلامت باشید شهردار محترم که من امروز شعر و شاعر را احترام کردیم. شاعر که در کجای قدر می‌یابد آن ملک، اون سرزمین رواج می‌یابد. در کجایی که معرفت هست، فرهنگ هست، میراثدارانی معرفت و معنویت هست، شاعر قدر می‌یابد. امروز قدر شاعر مبارک باشد، مبارک باشد. شاعری تو جشن دارد خلق من، جشن شاعر جشن شعر است و سخن. جشن شعر و سخن مبارک باشد. اینجا من این پیام نامه را، این مهرنامه را به خودشان چخیلی گفتن میسپارم، میخوانند. فقط چند راه گفتارهای خود را دارم که بار اول وقتی که با کاسه تراش به محفل استاد رفتیم، در همونجا هم نامی پدری من هستند. پدری من هم اسماعیل نام دارم، من اسدالله اسماعیل زاده هستم و به احترام این کس گفته بودم در کاسه تراش کاسه زر یافتم، یک دوست به هم نامی پدر یافتم. مهرش که فزون ز یک برادر بوده، از پند نکوی او ثمر یافتم. اسماعیل ما ظریفی با سولت، او گوشه نشینی کی کند در خلوت. بنوشته کتاب پیشوای ملت، این کاخ نور است اقتداری دولت. خواهم که ببینی دوست عمر سعدی، از سطح گذشتی پس نماتو تادی. صدها غزل نگفته در دل داری، بنویسی نکو شاه اثری من بعدی. شاه اثرهای شما را انتظار هستیم. من باوری دارم که شما من در این پایتخت شعر شما سروری شاعران همین شهر هستید، رئیس شعبه اتفاق نویسندگان تاجیکستان در پنجکین شهر. اگر اینجا پایتخت شعر شود شما همون میری شاعران میشوید. خدا خواهد در این شهر شما آزدار شعر میمانید. بیدار همین گونه باشد. ما با اخلاص زیاده از نامی به دوستان من چند مجله های خود را آوردیم. ناگفته نماند که مجله دردانه شهر در ازبکستان نو در سال 2022 سال به نشر آغاز نمود. اولین شده مطیعی همین مجله را ظریفی نوشتند، مطیعی دردانه شرق را، و ما استاد ظریفی را با
جماعمون برای یک عمر با مجله آبونه کرده هستیم. شماره های آبونه این کس را ما با پررگی میرسانیم و همچون شعاری دوستی همین با تشبوس پرزیدنتی ازبکستان شوکت میرحمانویچ شعبه تاجیکی اتفاق نویسندگان در سمرقند تشکیل شد و همین مجله ایجادکاران تاجیک ازبکستان است و در اینجا تمامی ایجاد دوستان در آن جای گرفته. استاد این با شما. این مجله ها رو به دوستان توفه میکنیم. خدا خواهد و دوستان اینجا نشسته از نامی تمام دوستان ما گفتیم که یک جامعه پوشانیم و در ارتوش رفته شما در ارتوش ایجاد میکنید و همین جامعه گرمی سمرقندی برای شما است و در همانجا میان محکم بسته کتابی نوتان را تیار میکنید. من اینقدر دستگیران شما بودند، حکمداری شهر اینقدر شعر دوست بودند، شعرهای شما چاپ می‌شود. مبارک شود. تنی شما را این جامعه همچون جفشن حمایت کند، سری شما سن باشد، مستحکم باشد. من این میان شما همه وقت مستحکم با نیروی وقت بسته شده باشد. ای بلندختر خدایت عمری جاویدان دهد، هرچی خوشبختی و خوشروزی در آن است آن دهد. ای مبارک روز هر روزت بکامی دوستان، حق تعالی از نعیمی آخرت تاوان دهد. سلامت باشید. بعد از اینقدر تعریف، بعد از اینقدر شعرخوانی ها و اسماعیل ظریفی اینجا رئیس شهر محترم عبدالخالق زاده بسیار برآمد نقص هم کردند و همچون معرفت بزرگی خودشان را نوشت داده. دو کتاب این کس تقدیم شد. از نام همینجا نشستگان، از نام تمام خوانندگان اسماعیل ظریفی خواهش میکنیم که با ظریفی عنوان شاعر خلقی تاجیکستان داده شود. مکافات کمال خوجندی البته خوب است، مکافات رودکی و دیاری به شاعر دیار رودکی نصیب گرداند. التماس عبدالخالق زاده از رودکی ببرند. تشکر. سرود پنجکن، شعر اسماعیل ظریفی، آهنگ خلق در اجرای داداجان ملایف. کی اولی شانی پنج کنتی من یاری رد کی اولی شانی پنج کنتی من سرود لایقی شیرین بیان پنج که
زمانی پنجکینتی من نگویم دولت و دنیا در آغوشی تو رستم من نگویم دولتی دنیا کند بهرم ضرب شوزن نشانی پنجکینتی من کند بهرم ضرب شوزن نشانی پنجکینتی من وصفت شیر میگویم ظریفی با سری بالا چو گل برگی زیبایی گل نشانی پنجکینتی من چو گل برگی زیبایی گل نشانی پنجکینتی من با کمال احترام سخن به عضو اتفاق نویسندگان تاجیکستان استاد شادی ستار. مرحمت. السلام علیکم محترم اهل تالار. امروز جشن 70 سالگی استاد اسماعیل ظریفی را شنیده اهل چهارباغ نو، اهل آموزگاران مکتب 81 دهه چهارباغ گفتن سلام من رسانید، تبریکات ما را رسانید گفتن. تبریکات مبارک باشد. 80 ساله 90 ساله 100 ساله گتونه انا همین تالار با همین خیل تنتنوار جشن گرم. شما 100 ساله شوید، من 115 ساله می شوم. هر دو ما راضی باشید انا همین تالار با 100 سالگی 115 سالگی هر دو ما گذارم. میلش من راضی میشه با آخر آگوست سال 2025 صنف خانه های ایلواگی در مکتب 81 دهه چهارباغ با اشتراک رئیس محترم شهر ما عبدالخالق خالقزاده با استفاده سپارده شد. در آنجا اسماعیل ظریفی نیز حضور داشتند. آن همه در مراسم گفتن رئیس شهر محترم رئیس شهر ما گفتن که 70 سالگی اسماعیل ظریفی را در شهر پنجکین تنتنوار میگذارن. گفتم همه گفته بودن من همه روز رسیده آمد. با رئیس شهر ما با هزارها رحمت گوییم کمه میکند. تمام دایما اهل قلم را از جهت ماده از جهت معنوی
دائما حمایت کرده میبودن. همه من میدونم. رحمت کلام رئیس ما تاق سلامت باشه دائما. عمر دراز بنید و بخت ما و حتی سالگیتان مبارک شود. مهرینگز جوشقن دریا، قلبینگز چیکسز دنیا، سوزینگز گوهر اعلا، اسماعیل ظریفی. زنده ماند در جهان نام دلیران وطن، کس نبیند تا ابد شام دلیران وطن. هر کفی خاک وطن باشد مقدستر ز جان، زین سبب عالیست فرجام دلیران وطن. سرود سرباز، شعر اسماعیل ظریفی، آهنگ فرقت مستانف در اجرای دلپسند مستانف. در این ملک پاسبان من نشوم کی می شود، حامی صلح در جهان من نشوم کی می شود. بهر دفاع مادرم من نروم کی می رود. رستم و شیرکی زمان من نشوم کی می شود. بر دفاع مادرم من نروم کی می رود. رستم و شیرکی زمان من نشوم کی می شود. من نکنم کی میکنم شادی قلبی مادران من نشوم کی میشوم. سوی بهاری به خزان من نروم کی میرود. عسکری را دو قهرمان من نشوم کی میشوم. سوی بهاری به خزان من نروم کی می رود. شادی قلب مادران من نشوم کی می شود. ندیهم کی میدیهم شاید بکامی مردمان من نشوم کی میشود. نامی وطن به دوری ها من نبرم کی میبرم. حرفی وفایش بر زبان من نشوم کی میشود. نامی وطن به دوری ها من نبرم کی میبرم. حرفی وفایش بر زبان من نشوم کی میشوم. بر دری ملک پاسبان من نشوم کی میشوم. حامی صلح در جهان من نشوم کی میشوم. حامی صلح در جهان من نشوم کی میشوم. من نشوم کی میشوم.
سخن به رئیس سازمان روزنامه‌نگاران اتفاق ژورنالیستان تاجیکستان در شهر پنجکن توردیبای صالح زاده. در زندگی قدر و اعتبار است تو را استاد. من میخواهم که من 70 ساله شدم، در 70 سالگی من شما حضور داشته باشید. با اسماعیل ظریفی بیش از 40 سال باز آشنای دوست هستم و طول این سالها از گفتار، رفتار، کردار ظریفی شاید از همه شما بیشتر آگاه هستم و از دوستی با این برادر افتخار میکنم. من حتی میدانم که نخستین شعر ظریفی از کجا الهام گرفتم و در کجا نوشتم. شاید شما نمیدانید. اینجا از چند لحظه ای که از گفتنش خودی استاد استحاله میکنم، من به شما یادآوری میکنم. ما یک گروه دوستان در ترددی رفتن به یادبودی 80 سالگی شادروان مرادالله شیرعلیزاده در همون میدان نزد شهرداری انتظار ماشین استادیم. استاد ظریفی هم هستم. بعد فرصت ماشین میبیاد، همه میشینیم میبینیم رئیس اتفاق نویسنده بدرک جستجوی میبراییم. میبینیم که پسی بانوی خوشقده که در کیفتش یک خلطه لطگی دارد در نزد راهروی امانت بانک ایستادند. ماشین رو نزدشان باز میداریم و صدا میکنیم که استاد. یگان جواب نیست. از ماشین پایین میشویم، میبینیم با دهانی واز، چشمان حیران به جوگ دختری از جیبشان پول میبرند. براستی آن دختر خیلی قشنگ و حسن رسایش چشم و عقل شاعر را ربوده است. از دستشان میداریم و کشان کشان به ماشین میشینانیم. با دلی کشا ناعلاج میشینم و از تریزی ماشین جانب آن دختر دست میافشانم. راه ظریفی را به مسخره میکشیم و خواهش میکنیم در وصف این دختر شعر بگویم و همین طرف سلسله جوگ دختر این کس ایجاد میکنیم. ضمناً استاد ظریفی بعد استاد ساربان دومین ادیب برحیاتی معاصر هستند که درباره این قبیله اثر ایجاد کردند. رمان جوگی استاد ساربان و سلسله جوگ دختری دوستم اسماعیل ظریفی. شاید آیندگان از استاد ظریفی چون مؤلف این سلسله نیز یاد کنند. حالا دوستان مصلحت کردیم که بعد جشن 70 سالگی ملاقاتشون رو با ساکنان محله نوآباد که هم برادران بشینن برگزار نماییم. برای این فقط یک معما رو حل کردن. اگر مبادا آن جوگ دختری قشنگ منبع الهام شاعر در آن ملاقات حضور پیدا کند، حال شاعر چگونه میشده باشد؟ و قصه دیوم یک نقیزمانه به شعر دیگر ظریفی بر نفقه برای میفهمی. استاد ظریفی در این شعر گفتند: روی تابیز پسته و بادام زن نبخشد برای تو الهام، سود کی بینی دیگر از ایام بر نفقه برای میفهمی. من این کس همسال هستم. من در شعرگونه چنین جواب گفتم: حضرت جامی بس بجا گفته، در معنی با سزا سفته، شعری نه شعری دروغین است، گفته های ظریفی از این است. یک مثالش دویدن شاعر از پس جوگی دختری ماهر. شعر گفتن به حق این جوگی، جوگی نامه از دفتر حاجی، گرچه انگر نبخشدش الهام، از پس جوگی میان کرده تمام، پسته و مغز جوگی دختری ایام، عاقبت کار شاعر کند تمام. بسرایت کنون به شام و سحر، قطره ها گم کند زخون جگر، شدم پزمانی رویت جوگی دختر، اسیر زلف و مویت جوگی دختر، به امیدی که از نو باز بینم بگردم گردی کویت جوگی دختر، برم بر خاک تیره همراه خود،
به حسرت آرزوی جوگی دختر و نهایت یک خواهش یک آرزو برای ظریفی. عرفه جشن 70 سالگی استاد ما یک گروه دوستان نشستیم و از مکافات های استاد ظریفی یاد کردیم. نشان خدمت شایسته، برنده جایزه ادبی به نام کمال خوجندی، نشان سخن اتفاق نویسندگان، 2 کرات اعلاچی فرهنگ تاجیکستان، اعلاچی مطبوعات و غیره و هاکذا. دوستی استاد شاعر استاد نقاش اینجا شدن، گفتم که از مکافات ها استاد فقط عنوان رحمتی و شادروان را نگرفتند. آرزو میکنیم که به استاد این عنوان ها بعد 100 سالگی نصیب کنند. حالا در این لوحه من همون صورت همون جوگی دختر رو تصویر کردگی یک رسام گفتگی منبع الهامشان شود پیش شما تماشا کنید شاید می‌سازد. بخت هنرمندان است سوزنی پنجکین، نقش دست خوبان است سوزنی پنجکین. با گلهای معطر با این همه زیب و فر، گلباغ بی خزان است سوزنی پنجکین. سرود پپوری، شعرها از اسماعیل ظریفی، آهنگهای اکتم بابایف در اجرای هنرمندان انسمبل دوگانه ها. در رقص گلدختران انسمبل رقصی دیدارا، استادان رقص عبدالملک صدیقов و میرزا علیان دلربا. پیغام و درود ما پیامی هنر است، آهنگ محبت احترامی دیگر است. خوشبختی خلقی تاجیکستانی عزیز، از قدرتی پیشوایی صاحب ظفر است. خوشبختی خلق تاجیکستانی عزیز، از قدرتی پیشوایی صاحب ظفر است. دوگانه ها دوگانه ها دوگانه های با وفا، دوگانه ها دوگانه ها دوگانه های با وفا. نشسته گل دوزی کنه خنده بلب دوگانه ها، نشسته گل دوزی کنه خنده بلب دوگانه ها. شیر و شکر دوگانه ها فیضی سحر دوگانه ها، شیر و شکر دوگانه ها فیضی سحر دوگانه ها. نشسته چون خیرمنی گل دستی هنر دوگانه ها، نشسته چون خیرمنی گل دستی هنر دوگانه ها. دوگانه ها دوگانه ها دوگانه های با وفا، دوگانه ها دوگانه ها دوگانه های با وفا. لاله و گل برگی سمن چیده گلی چمن چمن، لاله و گل برگی سمن چیده گلی چمن چمن. سوزنی گل دوزی شده از گل زیبای وطن، سوزنی گل دوزی شده از گل زیبای وطن. دوگانه ها دوگانه ها دوگانه های با وفا، دوگانه ها دوگانه ها دوگانه های با وفا. چادری پر نقش و نگار مژده رساند از بهار، چادری پر نقش و نگار مژده رساند از بهار. چوری گل دوز شود عاشقی به صبر و قرار، چوری گل دوز شود عاشقی به صبر و قرار. دوگانه ها دوگانه ها دوگانه های با وفا، دوگانه ها دوگانه ها دوگانه های با وفا. نشسته گل دوزی کنه خنده بلب دوگانه ها، نشسته گل دوزی کنه خنده بلب دوگانه ها، خنده بلب دوگانه ها خنده بلب دوگانه ها. دلبری دلسوز بوبین، ها بله بله بله. ماهی دل افروز بوبین، ها بله بله بله. رنگی برنگ دوخته، ها
از در آید عروس آراسته مثل طاووس از در آید عروس آراسته مثل طاووس دامادی خوشبختی ما آیا دستانش ببوس دامادی خوشبختی ما آیا دستانش ببوس عروس آید با تعظیم آراسته باز عروسیم عروس آید با تعظیم آراسته باز عروسیم بالا بی همچون شکر زردوزی دارد در بر بالا بی همچون شکر زردوزی دارد در بر ما ستاره ای روزیم هنرمند و زردوزیم ما ستاره ای روزیم هنرمند و زردوزیم چی میلیق را کشاید عروسی مادر آید چی میلیق را کشاید عروسی مادر آید کفش زردوزی تانه به دیگران نماید کفش زردوزی تانه به دیگران نماید زردوزی را بیارید به عروسک سپارید زردوزی را بیارید به عروسک سپارید در گهواره ای عروس ارمانی دل برارید در گهواره ای عروس ارمانی دل برارید ما ستاره ای روزیم هنرمند و زردوزیم ما ستاره ای روزیم هنرمند و زردوزیم با کمزولی زردوزی دارد به خود افروزی با کمزولی زردوزی دارد به خود افروزی داماد با شوق و شادی میبالد از پیروزی داماد با شوق و شادی میبالد از پیروزی زردوزی باشد هنر هنر باشد کان زر زردوزی باشد هنر هنر باشد کان زر ای خاله زردوزم با ما باشی معتبر ای خاله زردوزم با ما باشی معتبر ما ستاره ای روزیم هنرمند و زردوزیم ما ستاره ای روزیم هنرمند و زردوزیم پنجکن بحری کان است نامش وردی زبان است پنجکن بحری کان است نامش وردی زبان است شهری زیبا چون عروس شهری هنرمندان است شهری زیبا چون عروس شهری هنرمندان است ما خوشبخت و خوش روزیم ما سوزنی میدوزیم ما خوشبخت و خوش روزیم ما سوزنی میدوزیم با بندی هنری خود پیوسته شب و روزیم با بندی هنری خود پیوسته شب و روزیم پنجکن این سر از مست شهری خوشی به نظم است پنجکن این سر از مست شهری خوشی به نظم است با هنری مردمی ما را هزاران عزم است با هنری مردمی ما را هزاران عزم است تا کی همیشه داماد از عروسش شود شاد تا کی همیشه داماد از عروسش شود شاد با مهنتی دست خود سازم خانه را آباد با مهنتی دست خود سازم خانه را آباد موردی زرفشانم گوهری بحر و کانم موردی زرفشانم گوهری بحر و کانم نقشی دستانی خود را در سوزنی میمانم نقشی دستانی خود را در سوزنی میمانم نقشی دستانی خود را در سوزنی میمانم زنهای زمانه بخت و اقبال داره شکرانه دوران استقلال داره با سروری امام علی رحمان احیا بشد هنر اجدادی ما با سروری امام علی رحمان احیا بشد هنر اجدادی ما ای یاره که جان من خد و بستد بمرم خوشانی سیاه و چشمی مستد بمرم بنشسته بدوزی با هوس چادری گل من سوزنی گل دوزی دستت بمرم بنشسته بدوزی با هوس چادری گل من سوزنی گل دوزی دستت بمرم دنیای عروسی زیبی دختر داره بین تازه عروس تاج بر سر داره دنیای عروسی زیبی دختر داره بین تازه عروس تاج بر سر داره با جامعه گلدوزی و کفشی غلطی شرمیده نگاه زیر چادر داره با جامعه گلدوزی و کفشی
نازنین ادایت منما سوزن توی رشته از قفایت روما ای شیوری نازنین ادایت منما سوزن توی رشته از قفایت روما از جمع قراق جام بدوزی بری من داماد عزیزی آچه جانت شوما از جمع قراق جام بدوزی بری من داماد عزیزی آچه جانت شوما در سینه چراغی عمری خود می سوزی با سوزن و رشته نقش گل می دوزی در سینه چراغی عمری خود می سوزی با سوزن و رشته نقش گل می دوزی فردا همگان زی شادی کف که بکنن از مهنت خود زی شادی می افرازی فردا همگان زی شادی کف که بکنن از مهنت خود زی شادی می افرازی روی مال سرد رنگ گلی آسمان است نقشی گل دختری تو نقشی چمن است روی مال سرد رنگ گلی آسمان است نقشی گل دختری تو نقشی چمن است دستی هنر داده همه زیبایی نقشی چکند حسن بهاری وطن است دستی هنر داده همه زیبایی نقشی چکند حسن بهاری وطن است نقشی چکند حسن بهاری وطن است نقشی چکند حسن بهاری وطن است ای یاری زرفشانی زی عشقت سوزم سوزن گیرم و به دامنت گل دوزم در کرته ای تو نقش کشیده دوزی از خال لبت خدا رساند روزی در کرته ای تو نقش کشیده دوزی از خال لبت خدا رساند روزی دختر بنازی کاکل درازی دختر بنازی کاکل درازی بایش و یوناس تو گل میدوزی بایش و یوناس تو گل میدوزی زیبا هنر است کشیده دوزی زیبا هنر است کشیده دوزی عجب هنر است سوزن دوزی عجب هنر است سوزن دوزی دختر بنازی کاکل درازی دختر بنازی کاکل درازی بایش و یوناس تو گل میدوزی بایش و یوناس تو گل میدوزی زیر دختران کرته‌ای چکن در آن شکفته گل‌های چمن زیر دختران کرته‌ای چکن در آن شکفته گل‌های چمن در گل‌های آن نقش بهار است نغمه تار و سفت دوتار است در گل‌های آن نقش بهار است نغمه تار و سفت هزار است دختر بنازی کاکل درازی دختر بنازی کاکل درازی بایش و یوناس تو گل میدوزی بایش و یوناس تو گل میدوزی گهواره پیشی تفلک نوزاد گلدوزی کنه ما با دلیشان گهواره پیشی تفلک نوزاد گلدوزی کنه ما با دلیشان بالیم پشت دوزیم همچون تویانه تا خوشبخت شوند کلین و داماد بالیم پشت دوزیم همچون تویانه تا خوشبخت شوند کلین و داماد دختر بنازی کاکل درازی دختر بنازی کاکل درازی بایش و یوناس تو گل میدوزی بایش و یوناس تو گل میدوزی بایش و یوناس تو گل میدوزی پنجکینتی کونا پنجکینتی قدیمه زیبا یادگاری زمان دیوشتیج تو نشان بخیشتن داری از فروغ چراغ ایران بیچ با همه دلکشی و رعنایی از عرب دیده هزار آزار کاخ زیبای تو فرو افتاد محو گردید جمله آثار سری سبزی تو را فروشتن دامنی سبزی تو خزان کردن سقف‌های تو ریختن در هم باغ‌های تو بینشان کردن نام سعودی نرفت از خاطر خاک پاکش به ما حکایت گوست
چشمه قینرش به آب صاف بر همه درد مردمان داروست. آن همه دهشتی که در سر داشت آتش قلب او فروزان است تا قیامت نمی شود خاموش، نور بخش همه زرفشان است. شکر هر قصر و بام ایوانش، شکر این آتشی که جاوید است، شکر رقاصه برومندش در برش هر نفس هزاری دست. شکر گویم به پیشوای خیش، شکر گویم به پیشوای خیش، شکر گویم به فرق استقلال. شهر پنجیکتی قدیمه من، شهر پنجیکتی قدیمه من بالد اکنون به سایه اقبال. عزیزان دل، سال 2025 در آزمون اندلیب شهر پنجکین بهترین جا رو اشغال کرد و در همون آزمون زیر آهنگ فرقت مستانف اپای عزیز من شهربانه حضور داشتند که با وجود از جراحی برآمدن، جراحی خیلی دشوار، در همون آزمون این کمپری 80 ساله اشتراک کردند و نام پنجکین رو برداشتند و امروز به تبریک من آمدند. یک اجازه میتونتون زیر کفگوبی های شما حتما استفاده شد. عزیز من، این صبح پر از صفایت بینم، این صبح پر از صفایت بینم، دو جلد کتابی بی بهایت بینم. از مهر دلم به تو میگویم جانی اپا، 70 بهاری دلکشایت بینم. طبیب داروهای دردمندان ایا شاعر، حلیم و مهربانی، حلیم مهربانی نیک انسانی ایا شاعر، سخندان و سخنسنج و سخن پرداز ای شاعر، به درد و باطن و هم ماه تابان، شمس تابان ایا شاعر. دادر عزیز من، همه اون گپ‌هایی که من میگفتم تمام انسان ها گفتم. من برای شما را به همین روز 70 سالگیتون تبریک و مبارکباد نموده برای شما موفقیت های بلند ایجادی تمنا دارم. من شما را از صدق دل از نام همه فرزندانم تبریک و مبارکباد میگویم و به شما گفتنی های زیادی دارم. مرحبا ای شاعری شیرین کلام، این پنجکت زیبا پیشکش، کوههای سربلند رودکی بو موج دریای زرافشان پیشکش، صوت بلبل ناله گل باغهای فیضبار، خنده های بی حساب و میر دلی زورانی ها پیشکش. مرحبا هر وقتی که آیید به مکتب خانه ها، پای انداز شما تلای ترار پیشکش. دادر عزیزم بار دیگر زاد روزتان مبارک. من برای شما تحفه خاکسارانه ای که به دستم همین شب تیار کردم میپوشانم. خورشید برآمد و جهان را بگرفت، ماننده که خورشید جهانگیر شوید. بار دیگر 70 سالگیتان مبارک. من فخر اسماعیل جان ظریفی میکنم، من فخر کمال نصرالله میکنم، من فخر عبدالرؤوف مرادی میکنم. همچون مادر در نزد شما سری تعظیم فرود میآورم، از شما عذر میپرسم که این روز را برای شما نصیب کرده است و از حاکم شهرمان بار دیگر من ندارم که همین تشکیلیت کرده است. الهیم 100 ساله ها عمری به برکت بینی دادر جان. خدایا عبدالخالق خالزاده عمرشان
سرود مادران شعر اسماعیل ظریفی آهنگ اکتم بابایف در اجرای حافظ حاتمов و خوانندگان مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 25. مادران سرچشمه الهام ما، مادران باغی خوشی پر از صفا، مادران ارزنده بختی سفید، مادران نوری دو چشمی پیشوا. مادران سرچشمه الهام ما، مادران باغی خوشی پر از صفا، مادران ارزنده بختی سفید، مادران نور دو چشمی پیشوا. عید مبارک، عید مبارک مادرانی مهربان، عید مبارک اخترانی نورفشان. با شما دنیای ما دارد بقا، جان و دل بادا فدای نامتان، جان و دل بادا فدای نامتان. مهری مادر دولتی به انتهاست، دستی مادر دستی پر خیر و سخاست. مهری مادر دولتی به انتهاست، دستی مادر دستی پر خیر و سخاست. سبز باشد زندگی از مادران، با دعای مادران دل در نواست. سبز باشد زندگی از مادران، با دعای مادران دل در نواست. عید مبارک، عید مبارک مادرانی مهربان، عید مبارک اخترانی نورفشان. با شما دنیای ما دارد بقا، جان و دل بادا فدای نامتان، جان و دل بادا فدای نامتان. گهوری ارزنده پاینده، شب چراغی حاضر و آینده، در فضای روزگارانی دراز، همچو خورشیدی خوشی تابنده، در فضای روزگارانی دراز، همچو خورشیدی خوشی تابنده. عید مبارک، عید مبارک مادرانی مهربان، عید مبارک اخترانی نورفشان. با شما دنیای ما دارد بقا، جان و دل بادا فدای نامتان، جان و دل بادا فدای نامتان، جان و دل بادا فدای نامتان. قرائت شعرها از ایجادیات اسماعیل ظریفی در اجرای خوانندگان مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 25. گنجور دورو محزن تیلا президент. Asina burada hovatır safo президент. Az harfenu шумановне ватан тира шудилам. Парджони хастам توی صحبا президент. نام تو رفته است، نام تو رفته است به هر سوی در جهان. سوزی بدرد سینه مدفع
پرزیدنت گنج علایم تو باشی ای وطن شور دریایم تو باشی ای وطن رودکی سنکر گردم باغ دست چشم بینایم تو باشی ای وطن در تا بعد مرگم در تا بعد سرم میماند دو خاطر جگرم میماند جیبی بی سیم و زرم میماند گرنه یک شعر ترم میماند نام من در گذرم میماند شعر من شعر نباشد چه کنم لمعه نور نپاشد چه کنم سینه دوست خراشد چه کنم گرنه یک شعر ترم میماند نام من در گذرم میماند عجب روانی زبانی تاجی وطن چو جانی زبانی تاجی همه پرستم تو را چو مادر زی نشانی زبانی تاجی خدایا آن مهی زیبا کجا شد من اینجا مانده‌ام بی‌ما کجا شد عزیزم تشنه و بیمارم امروز زی پیشی دیده‌ام دریا کجا شد جهان صد رنگ چون تیر و کمان است بود زیبا ولی نامهربان است نمیدانم کسی از آخری کار که گوید گیتی پیر و در دیدن جوان است ایا ای مادری دریا دلی من تو بودی نور اندر منزلی من سرودی الله تا حال می آید بگش نمون سراغ داغی تو دلی من زی سوزی عشقی تو جانم بسوزد زند آتش بیستم بسوزد به نام چنینم انشان نمودم مادر مادر بود از مهر پاک تو وجودم مادر مادر مرا پرورده رنجی عظیم پشت سر کرده شبم همراه و همراهت شتابم گلی شام و سحر خوش باد خوش باد نهالی بارور خوش باد خوش باد اگر چنده مرا کردی فراموش منم خونی جگر خوش باد خوش باد شدم در یاد تو ای یاری شیرین گدایی در بدر خوش باد خوش باد ماهی من با وعده دیدار طاقت میکنم بر جفایت ای پری رخسار طاقت میکنم از همان روزی که دور افتاده ام از کوی تو با دل و با دیده خونبار طاقت میکنم مجلسی اغیار گل کرد از گلی رخساری تو ایا مادر شراری جان تو باشی زی جان بهتر نباشد آن تو باشی دل و جانم فدایت دلی گرم و لبی خندان تو باشی وطن بر هر گلستانت بمیرم با گلهای شکوفانت بمیرم برای من زی هر گنج عزیزی با بوی شاخ ریحانت بمیرم سرود جشن جهانی تبریک شعر اسماعیل ظریفی آهنگ سهراب نیازف در اجرای هنرمندان بخش فرهنگ شهر پنجگین
наврӯзи хуҷаста кор омад бо мақдами пешвои миллат шодию тараб қатор омад бо мақдами пешвои миллат шодию тараб қатор омад наврӯзи ҷаҳонӣ боз омад наврӯзи каёмӣ боз омад дар кишвари бахт тоҷикистон наврӯзи ҷавонӣ боз омад наврӯзи ҷаҳонӣ боз омад наврӯзи каёмӣ боз омад дар кишвари бахт тоҷикистон наврӯзи ҷавонӣ боз омад мо насли ҷавони кишвари ободе аз мақдами пешвои миллат шуде аз сулҳу салом соҳиби бахт шуде дар кишвари бахти худ зиғам озоде کشوری بختی خود زیغم آزاده نوروزی جهانی باز آمد نوروزی کیانی باز آمد در کشوری بخت تاجیکستان نوروزی جهانی باز آمد نوروزی جهانی باز آمد نوروزی کیانی باز آمد در کشوری بخت تاجیکستان نوروزی جهانی باز آمد ای دوست بیا بهار تبریک این شوکت و اعتبار تبریک ساله که نکس از بهارش پیداست این خنده به غبار تبریک ساله که نکس از بهارش پیداست این خنده به غبار تبریک نوروزی جهانی باز آمد نوروزی کیانی باز آمد در کشوری بخت تاجیکستان نوروزی جهانی باز آمد نوروزی جهانی باز آمد نوروزی کیانی باز آمد در کشوری بخت تاجیکستان نوروزی جهانی باز آمد خوشتر از ایام عشق ایام نیست بامداد عاشقان را شام نیست کام هر جوینده ای را منتهاست منتهای عاشقان را کام نیست هر کاره انجام دارد هر کاره پایان دارد همه آنانی که به این جشن تشریف آوردند از نام خودم از نام پیوندم تبریک و مبارکباد میکنم با اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت کسی که ناشکری میکند از دو دیده بیناش ناشکری میکند هزار تشکر میگویم هزار شکر میگویم که ما در چنین مملکت زندگی کرده استادیم که چون امام علی رحمان پیشوای بودند در ولایت زندگی کرده استادیم که رجب احمدزاده بیوسته رئیس اون هستند یک جهان سپاس به ایشان از نام خودم و کارمندان هفته‌نامه آموزگار و خاصتا به عبدالرؤوف مرادی و ایزان سفرزاده که در شماره آخرین مصاحبه خیلی جالب ما را جای دادند تشکر بیان میکنم به اسدالله جان و شاعر خواجه امروز چون شاعر خواجه در مقیاس فارسیگویان کمیاب می شود و نویسنده صالح سید مراد و
به استاد عزیزم، به استاد مهربانم که کار روزنامه نگاری را برای من ایشان نشان داد. کار روزنامه نگاری و شاعری را با هدایت لقمان جان قربانов من آغاز کردم و افتخارشان یک کپ بود. و خانم نظر جان که در اینجا آمدن، و همه دوستان که در اینجا آمدن، اکای شادمانقل، سراج، استاد یارو، کارمندان شعبه معارف، همه آنانی که در این بحث تشریف آوردند، خاصتا بر رئیس مردمی و آبادکار و با نفوذ شهر پنجکین که در برابر چاپ کتاب بنده باز این جشن زیبا را گذراندند. 1,000,000 تشکر. الها خدا کنه که 10 ساله ها چنین انسانی با سواد، خردمند، شعردان، برومند، آبادکار در بری ما در سری ما باشد. و همتون سپاس